Oh my god. وای دیدیش؟ مثل خیلی از برنامه‌های زمستون دیگه‌مون این برنامه آیس فیشینگ هم از صبح خیلی زود شروع شد. بامداد 2-3 ساعتی رانندگی کردیم تا به نزدیکای مقصد که رسیدیم. اوایل صبح یه منظره خیلی جالب بود. یه پرنده مرده روی خیابون بود که یه روکی از این روباهای قرمز خیلی خوشگل اومده بود ببرتش. و بعد یه روباه دیگه هم توی جنگل منتظر بود که به این ملحق بشه و توی این غذا باش سهیم بشه. برای کافی خوردیم به طور این 2 تا روباها. چون تازه اوایل زمستون بود اینجا از یخ زیاد مطمئن نبودیم، خیلی با احتیاط روی یخ رفتیم. تو اینجور مواقع من گاهی یه سوراخی میزنم سعی کنم یه تیکه از یخ رو درست در بیارم تا زخامت رو خوب اندازه بگیرم. مطمئن بشم که سیف هست و میتونیم بریم. یخش کاملا کافی نبود. 3.5 اینچ توصیه این است که 4 اینچ یا بیشتر باشه و یخش هم یخ سیاه رنگ خوبی باشه. یخ فکی بود که معمولا استقامت زیادی نداره. 3.5 اینچ هم بود ولی خب با وسایل ایمنی که نداریم نسبتا خیلی راحت بود که میشد رفت روش. اول با پلاستیک میندازم ببینم با پلاستیک بگیریم دیگه زحمت نو نداشته باشه. یه جیگ کوچیک 1/8 1/16 اونس استیشنری بندازم به این معنی که اینو میذارم اینجا بمونه و خودم میرم یه جای دیگه ماهیگیری میکنم. چون یخ میتونیم 2 تا سوراخ بزنیم و 2 تا قلاب توی آب داشته باشیم همزمان. این هم یه جیگ کوچیک 1/8 1/16 اونس. یه تیکه پلاستیک توی پایین یکم نور میده از خودش و یه منو که بچه ماهی هم بهش میزنم و اینجا میذارم بمونه. خب اینو من میندازم میره پایین تا اونجایی که برسه به کف. بعدش 1-2 فیت میارمش بالاتر از کف چون کراپی ماهی هست که به سمت بالاست چشماش و بالا رو خوب میبینه. به خاطر هم بهتره که تومه بالاتر از اون باشه. این الان تقریبا 1-2 فیت. کف هست. این راده خیلی حساسیه چون کراپی ماهی سنگینی نیست و اگه بفهمه که داره به چیزی گاز میزنه که گیر میفته سریع رها میکنه. ماهی هدفمون توی این روز ماهی کراپی بود که ماهی نسبتا کوچیکیه ولی فوق العاده خوشمزه، گرفتنش هم خیلی باحاله. اما توی منطقه که ما هستیم اردک ماهی، ماهی والای و همینطور ماهی بس هم هست که البته ماهی بس رو بیشتر تابستون میگیریم. توی هوای ماهی آب گرم هست ولی این موقع هم بعضی میزنه. توی خیلی از دریاچه‌های اونتاریو ما توی فصل زمستون میتونیم از 2 تا قلاب استفاده کنیم که معمولا یکیش رو ستاپ میکنیم میگذاریم اونجا بمونه و میریم یه جای دیگه سوراخ دیگه میزنیم با اون بالا سرمون یکی میشینیم و بعد همش چشممون یکی دونه قلابم باشه که ماهی گرفته یا خبری هست یا نیست. و یه چیز خیلی جالب که تمام این روز رو کامدی کرده بود این بود که اونجایی که من ماهیگیری می‌کردم خیلی کم ماهی بود، خیلی کم میزد. برعکسش روی یکی قلاب که دورتر از من بود از اون لحظه اول که بیافتاد پایین ظاهرا ماهی بهش بود و من متوجه نمی‌شدم. اینا رو بعداً توی فیلم دیدم که کلی خنده دار بود. و این فرآیند مرتب تکرار و تکرار و تکرار شد.
حسابیه این چی هست نمیدونم، چون بعضی وقتا اینجا بحث هم داره. بله جناب بس بس دنباله یه ماه دیگه بودیم ولی اینو گرفتیم. بس فکر کنم یه دونه گرفتم بالاخره کراپی. آره نهارم اومد من باش. مرسی. کراپی ولی کوچیک هست. برس یخی نیست ولی ها میگم ولی یخش یخی نیست ها. کوچیکن امروز. 1 2 3 خیر همه یه اندازه. بس هنوز اینو ست نکرده بودم، یه چیزی بهش زده فکر کنم. بسه بله. فکر کنم این پایکه. آه چقدر نخ میکشه.
Oh my god. یا خدا. بس 5 پوندی. واو. چی گرفتم روی سیستم استیشنری؟ یا مسی. همین دیگه. آره. واو یه کراپی اومده اگه بزنه قشنگ 13-14 اینچه، ولی نمیزنه اون. این کیپره فکر کنم. یا. بزرگ نیست ولی کیپره. الان آره یه دونه دارم حسابیه، نمیدونم بحثه یا چیه اگه بزنه. البته خب این 10 برابر اون نشون میده دیگه، اون 2 فیتا نشون میده، این 20 فیتا نشون میده. نگاه کن نگاه این چیزه، یه چیز حسابی ولی نمیدونم چرا نمیزنه. آره خیلی. یا چه چیزی تا 6 فیت دیگه. چیه بس؟ ای دون بی بس. فکر نکنم بس باشه. نه فکر کنم یک کراپی حسابیه یا شاید هم بسه ولی اوه او مای گاد. وای دیدیش؟ دیدیش چقدر بود؟ اندازه سراخه بود. شوت اگه دستکش دستان نبود رفت بود. گفتم یه چیز حسابی. واو اندازه سراخه بود. یه بس دیگه. بیگن اینم حسابیه. او مای گاد. هیوج.
همش هست نه؟